سلام رفقای توسینسوی، امیدوارم حالتون خوب باشه. با یه قسمت دیگه از آموزش جامعه نرم افزار ادوبی فتوشاپ در خدمتتون هستم و بدون معطلی بریم وارد نرم افزار بشیم، چون میخوایم راجع به ابزار زوم و هند تول با هم صحبت کنیم. من نرم افزار رو باز میکنم، از قسمت فایل یه دونه اوپن میخوام ایجاد کنم. این ماشین رو من انتخاب میکنم. خب اول بیاید راجع به ابزار هند تول صحبت کنیم. ابزار هند تول وقتی که سلکتش میکنید یه زیر مجموعه هم داره. اول من هند تول رو بهتون میگم. کاراییش اینه که شما وقتی روی صفحتون زوم هستید و ابزار هند تول رو انتخاب میکنید، با نگه داشتن و جابجا کردن موس میتونید روی صفحه جابجا بشید و کار کنید. برای مثال، برای اینکه بگید آقا مثلا چه فایده ای داره، من میگم آقا من میام اینجا رو مثلا با پن دارم یه طرحی رو میکشم. الان میخوام بیام سمت راست، دکمه ترکیبیش رو که اسپیس هست رو نگه میدارم. نگاه کنید نشانگر موس من رو به حالت دست در میاد و با موو کردن میتونم جابجا بشم. دوباره نگه میدارم، همینجوری میتونم این کار رو انجام بدم. یا میخوام برگردم میتونم اینجوری بیام پایین برم بالا. هر کاری که بخوام انجام بدم رو با این کلید ترکیبی میتونم انجام بدم. یه قسمت از هند تول هستش که این بالا رو که نگاه میکنید نوشته 100%. اگر من بیام روی این 100% بزنم، کل تصویر رو 100% برای من زوم میکنه که باعث میشه اسکرول بخوره دیگه تصویر من، هم از بالا هم از پایین. من یه F12 میزنم که برگردم به حالت قبل. اوکی، حالا دوباره زومم رو برمیگردونم. خب با دکمه آلت بذارید اینو بعدم بهتون بگم، فعلا صبر کنید. یه گزینه فیت اسکرین داریم، یه گزینه فیل اسکرین. فیت اسکرین بابت اینه که من اگه اینو بزنم کل صفحه فیت میشه برای من. نگاه کنید الان کل کار برای من فیت شد توی نرم افزار فتوشاپ هم. من یه مقدار دوباره زومش رو برمیگردونم. وقتی فیل میزنی بیشتر زوم میکنه. کلا نرم افزار فتوشاپ این دیدگاهو داره. عذرخواهی میکنم. کلا نرم افزار فتوشاپ این دیدگاه رو داره که برای اینکه کاربر راحت تر باشه تو چند جا این آپشن های زوم و اسکرول و جابجا کردن صفحه هند تول رو بهتون میده تا ازش استفاده ببرید. کلا کارایی ابزار هند تول همینه. برای جابجا شدن روی صفحه میتونید ازش استفاده ببرید. یه گزینه داره داخل تب ویندو و اسمش رو اگر یادم بیاد نویگیتر. بخش نویگیتر رو وقتی شما میزنید نگاه کنید از این قسمت هم میتونید ازش استفاده ببرید که مثلا من الان این رو وقتی برمیگردونم یک مقدار زومش برمیگرده و وقتی که اضافهش میکنم زوم میکنه و داره به من نشون میده که توی کدوم بخش زوم کرده. الان من وقتی اینو جابجا میکنم نگاه کنید توی این پنل هم داره جابجا میشه. ابزار هند تول و زوم مکمل هم هستن. خب اینم از اینم بهتون گفتم. برای ابزار زوم اگر روش هم یه مقدار صبر کنید میبینید که کارش چیه. من وقتی یک بار میزنم یه مقدار زوم میشه. هر چند باری که دکمه کلیک چپ رو فشار بدم همینجوری هی زوم کار من بیشتر میشه. از آپشن بارش میتونم زوم اوت رو انتخاب کنم و هر چند بار که کلیک کنم برمیگرده. اینجا یه قسمت زوم داره که من میتونم به 100% افزایشش بدم، عین همون ابزاری که توی هند تول هست. نگاه کنید این سه تا ابزار توی هند تول هم وجود داره که میتونید ازش استفاده کنید. یه قسمت دیگه ای هم برای ابزار زوم وجود داره که من میتونم اینجا بیام دابل کلیک کنم که به حالت سلکت در بیاد و بزنم 50 و اینتر رو بزنم. 50% روی کار برای من زوم میکنه. من دوباره
زوم اوت میکنم کارم رو. اگر کلیک زوم این رو انتخاب میکنم، اگر من کلیک چپ رو روی یک نقطه مثلا اسب این برند ماشین نگه میدارم، ببینید چه اتفاقی رخ میده. وقتی من روی این اسب نگه میدم همینجوری زوم ادامه پیدا میکنه تا جایی که من لازم داشته باشم میتونم این کار رو انجام بدم. دکمه آلت رو وقتی بگیرید، کلید ترکیبیشو بهتون بگم، کلید آلت رو، دکمه آلت وقتی روی کیبورد دکمه آلت رو نگه دارید و اسکرول رو به سمت بالا بچرخونید روی کارتون زوم میشه و وقتی که برعکس بچرخونید از کار دور میشه یا زوم اوت میکنه. حالا یه مورد دیگه ایرم بهتون بگم، مثلا من میخوام روی این بی بی اس برند رینگ این خودروی فراری زوم کنم، میتونم با چپ و راست کردن موس، وقتی کلیک چپ رو نگه دارم با چپ و راست کردن موس میتونم دور یا نزدیک بشم. وقتی به سمت راست موسم رو تکون بدم نزدیک میشه به این شکل و وقتی که بخوام دور بشم به سمت چپ حرکت میدم. یه گزینه این بالا داره که اسکرابی زوم هستش، بابت همین موضوعه که باهاش این کار رو بتونید انجام بدید. اگر نخواید این کار رو انجام بدید تیکش رو وردارید دیگه این اجازه رو به شما نمیده و این اتفاق نمیفته. چه فرقی میکنه؟ مثلا من میخوام کل این قسمت رو زوم کنه، درگ میکنم و موس رو رها میکنم، کل اون قسمتی که من سلکت کردم رو به اندازه فول اسکرین برای من زوم میکنه. من یک بار دیگه برمیگردم دوباره این کار رو انجام میدم روی این برند، ببینید به این شکل برای من زوم میکنه تا من بتونم ازش استفاده ببرم. حالا من میام با ابزار رکتنگل یه شیپی رو اینجا ایجاد میکنم، رنگش هم آبیه. اوکی. خب میام داخل این قسمت لایه کارم رو انتخاب میکنم. یادآوری جلسات گذشته، وقتی میخواید روی یک لایه کار کنید باید سلکتش کرده باشید. این لایه رو انتخاب میکنم و وقتی که این لایه رو انتخاب کردم از قسمت ویو و روی فیت لیرز آن اسکرین میزنم. چه اتفاقی رخ میده؟ وقتی که من این رو بزنم کل این صفحه آبی این لایه من رو زوم میکنه برام به این شکل. الان پایین و بالای کار دقیقا اندازه صفحه شد برای من. حالا تکست رو چون قراره توی قسمت بعدی بهتون بگم الان با تکست کار نمی کنم. برای تکست هم شما میتونید همین کار رو انجام بدید. یک بار دیگه اینو با هم تست کنیم. من میام یه دونه الیپس انتخاب میکنم، اینجا میکشم. اوکی. حالا اینجا الان یه دونه الیپس دارم، یه دونه رکتنگل دارم و یه دونه بکگراند. الان میخوام روی رکتنگل زوم کنم، ویو رو میزنم، این گزینه رو انتخاب میکنم و به این شکل در میاد. حالا اگر این گزینه یعنی الیپس دایره‌ای که کشیدم رو انتخاب کنم و فیت لیرز آن اسکرین رو بزنم روی الیپس یا دایره‌ای که من کشیدم برای من زوم میکنه. یه دونه کلید ترکیبی دیگه هم بهتون بگم که به دردتون میخوره، دکمه کنترل و سمت راست قسمت کیبورد ماشین حساب، دکمه کنترل و مثبت رو من نگه دارم برای من زوم میکنه و دکمه کنترل و منها یا منفی رو بزنم برای من زوم اوت میکنه. دیگه برای اینکه بتونید از گزینه، من برم روی ابزار زوم، برای گزینه فیت اسکرین میتونید از دکمه ترکیبی کنترل و صفر هم استفاده کنید که کل کار رو براتون فیت کنه تا بتونید از پروژه‌ای که دارید به نحو احسن استفاده کنید. یه دونه مورد دیگه توی هند تول مونده، روتیت ویو تول هستش که وقتی که من این رو بزنم و صفحه رو بچرخونم میبینید که کار من داره میچرخه و اینجا رو نگاه کنید میزان روتیشنش رو داره به من نشون میده که چند درجه کار من داره میچرخه. خب الان من میتونم این رو به حالت عادی قرار بدم، اینجا بیام مثلا 90 درجه رو انتخاب کنم و کار رو به صورت 90 درجه برای من
میچرخونه تا من ازش استفاده کنم. من این رو برمیگردونم روی مثلا 180، ببینید به این شکل در میاد، برمیگردونم روی 360 به این شکل در میاد و هر اندازه‌ای که شما بهش بدید حتی منفی براتون روتیت میکنه و کار رو بهتون تحویل میده. همین ابزار زوم و هند تول دو تا ابزار فوق العاده کارآمد و فوق العاده آسونه، کار کردن باهاشون اصلا سخت نیست. توی این قسمت این دو تا ابزار رو بهتون آموزش دادم. تا قسمت بعدی، خدا نگهدار.